توی این سوال یه سطح مقطع داده شده و صورت سوال میگه که ماکسیموم گشت آوری که میشود به این سطح مقطع وارد کرد به شرطی که تنش مجاز از 12,000 PSI بالاتر نره رو به دست بیارید. یه سری اطلاعات هم راجع به مومان اینرسی در جهت X مساحت ها و شعاع ژیراسیون میده و یه راهنمایی هم میکنه، میگه که به خاطر تقارن مومان اینرسی های اصلی روی زاویه 45 درجه قرار دارن و میشه اونها رو به وسیله این رابطه پیدا کرد. خب اگر من بخوام مومان اینرسی های اصلی رو پیدا بکنم، ابتدا محورهای اصلی رو ترسیم بکنم. یه محور به این شکل هست و یه محور هم به این شکل که صورت سوال میگه اینها با زاویه 45 درجه قرار دارن. پس این زوایا رو بدونیم که 45 درجه هستن. الان لازمه که M رو بریم تجزیهش بکنیم به مؤلفه های در از افقی و عمودی. اینها رو اسم گذاری بکنم. من این محور رو اسمشو میذارم X پریم و این رو میذارم Y پریم. پس من یه دونه M X پریم دارم، M X پریم که میشود M کوسینوس 45 درجه و یه دونم M Y پریم دارم که میشود M سینوس 45 درجه. چون سینوس کوسینوس 45 درجه با هم برابر هست، فرقی نمیکنه کدوم زاویه رو در نظر بگیریم. خب این راجبه mx و mx پریم و my پریم، my پریم و mx پریم که این سمت هست. خب مرحله بعد بریم مومان اینرسی ها رو حول x پریم و y پریم حساب بکنیم. اومده گفته که مومان اینرسی حول آی y و آی z رو به ما داده. میگه که آی مینیموم از این رابطه به دست میاد، از آ ضرب در کای مینیموم به توان 2. خب پس آی مینیموم هم حول x پریم هست دیگه، چون فاصله ها کمتر از همه هست نسبت به محور. پس می نویسم آی x پریم برابر با آ مساحت رو توی سوال داده 4/75 ضرب در شعاع ژیراسیون یا کا به توان 2. کای مینیموم رو هم داده -983. پس ضرب در -983 به توان 2. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه 4/59 اینچ به توان 4. خب این راجبه آی x پریم. آیا y پریم رو حساب بکنیم. آیا y پریم رو به چه شکلی میشه حساب کرد؟ اینجا گفته آی مین به اضافه آی ماکس برابر با آی y به اضافه آی z. آی y و آی z رو هم توی صورت سوال داده. پس من اگه آی ماکس یعنی آی y پریم رو خواستم پیدا کنم، میشه آی y به اضافه آی z که میشه 11.3 به اضافه 11.3 منهای آی مین. آی مین رو میبریم اون طرف تساوی، منهای آی مین. آی مین رو هم حساب کردیم 4/59. پس میتونیم به این وسیله آی ماکس رو هم حساب کنیم که میشه تقریبا 18. خب پس آی x پریم و آی y پریم رو پیدا کردیم. حالا بریم سراغ ماکسیموم تنش. ماکسیموم تنش کجا اتفاق میفته؟ ماکسیموم تنش این نقطه اینجا اتفاق میفته و برای محاسبه ماکسیموم تنش من لازم دارم فاصله این نقطه رو تا محورهای اصلی پیدا کنم. خب یه محور y داریم اینجا به این شکل. محور y رو من پررنگ تر بکشمش. برای اینکه فاصله این نقطه رو اینجا، این نقطه مثلا اسمشو بذاریم آ، فاصله نقطه آ رو از محور x پریم و محور y پریم به دست بیارم، یه تعدادی خط بکشم اینجا که فاصله ها کامل مشخص باشه. ما یه خط موازی x پریم من ترسیم میکنم به این شکل، یه خط موازی y پریم ترسیم میکنم به این شکل، یه خط هم موازی به این شکل ترسیم میکنم موازی y پریم، یه خط هم اینجا، یکی هم اینجا. خب حالا بیایید دقت بکنیم ببینیم این فاصله چقدر هست. این فاصله میشه 1/43 منهای با نیم اینچ. یعنی این فاصله رو ما داریم -93. خب اگر این فاصله -93 هست، این فاصله هم -93 هست. چرا؟ چون زوایا 45 درجه بود و این مثلث متساوی الاضلاع میشه، متساوی الساقین میشه و زاویه های داخلیش همش هر دوتایشون 45 درجه خواهند بود. پس این قسمت میشه
93 صدم. خب حالا این قسمت چقدر میشه؟ این فاصله رو اگر بخوایم حساب بکنیم میتونیم بگیم 5 اینچ منهای 1 / 43 منهای 93 صدم، یعنی 5 منهای 1 / 43 منهای 93 صدم. این فاصله میشه 2 / 64. پس این فاصله هم 2 / 64 هست. خب حالا این فاصله، این وتر توی این مثلث چقدر میشه؟ این وتر رو میتونیم توی این مثلث حساب کنیم. توی این مثلث وتر میشود ممیز 93 صدم تقسیم بر کوسینوس 45، چون یک مثلث متساوی الساقین که زاویه قائمه هم داره به این شکل. این زاویه این زل 93 صدمه، زاویه هم 45 درجه است. خب وتر نسبت کوسینوس 45 درجه میشه نسبت ضلع، یا از این طرف این رو 45 بگیرید، میشه نسبت ضلع مجاور یعنی 93 صدم به وتری که من میخوام به x. پس x میشه 93 صدم تقسیم بر کوسینوس 45. خب 93 صدم رو اگه تقسیم بر کوسینوس 45 بکنیم، 93 صدم رو اگه تقسیم بر کوسینوس 45 بکنیم مقدارش میشه 1/31. پس این مقدار هست 1/31 صدم. خیلی دیگه کدوم قسمت رو میتونیم حساب کنیم؟ این قسمت رو حساب بکنیم. این قسمت میشه چی؟ میشه 2/64 ضرب در کوسینوس 45، چون زاویه 45 هست. پس این قسمت رو حسابش بکنم، این رو اینجا بنویسمش، میشه 2/64 ضرب در کوسینوس 45. 2/64 ضرب در کوسینوس 45 مقدارش میشه 1/86. پس مساویه با 1/86. خب این طول چقدر هست؟ طولی که اینجا داریم این هم مساویه 1/86 هست، یعنی این مثلث ها همه متساوی الساقین هستن. خب الان من فاصله این نقطه رو تا این محور پیدا کردم. این همین فاصله هست که اینجا هست. پس 1/86 میشود فاصله در اصل نقطه ما تا محور x پریم، یعنی بگیم فاصله b تا محور x پریم. پس اسمشو میذارم y پریم. این فاصله y پریم مقدارش شد 1/86. این فاصله رو هم الان حساب کردیم. به چه شکلی؟ من یه طول دارم، این طول اینجا که 1/86 هست و یه فاصله هم اینجا حساب کردیم که 1/31 هست. پس این دوتا خط مشکی، این خط و این خط، جمع این طول رو به ما خواهد داد، یعنی فاصله این نقطه رو تا محور y پریم به من میده. خب این فاصله چقدر هست؟ میشه پس x پریم ما میشود یه قسمت 1/86 داره، 1/86 داره، یه قسمت هم 1/31 داره. پس 1/86 به اضافه 1/31 میشه 3/18 صدم. 3/18 صدم. خیلی فاصله ها محاسبه شد. حالا میریم سراغ محاسبه تنش. سیگمای نقطه A، سیگمای ماکسیموم ما که اینجا هست که گفته صورت سوال مقدار ماکسیموم تنش هم نمیخوایم از 12,000 PSI بیشتر باشه. خب برابر با به خاطر mx پریم، امی که اینجا وجود داشت نقطه A کشیده میشه، به خاطر m y پریم هم نقطه A کشیده میشه. پس می نویسم mx پریم مقدارش رو دارم m کوسینوس 45 ضرب داره فاصلش که y پریمه 1/86 تقسیم بر مومان اینرسی حول x پریم. مومان اینرسی حول x پریم رو داریم 4/59 به اضافه حالا m y پریم، مقدار m y پریم رو داریم m سینوس 45 ضرب داره فاصله این نقطه تا محور y پریم، یعنی مقدار طول x پریم، یعنی 3/18 تقسیم بر آی y پریم رو که داریم مقدارش رو 18. این تنش توی نقطه A هست که مقدارش نباید از 12,000
PSI بیشتر باشه. خب میتونیم از این رابطه مقدار M رو حساب کنیم. اگر مقدار M رو حساب کنیم تقریبا میشه 29,000 پوند اینچ، یا میتونیم بنویسیم 29 کیلو پوند اینچ. این ماکسیموم گشتاوری هست که میشه به این قطعه وارد کرد، به این سطح مقطع وارد کرد تا تنش از 12,000 PSI توی ماکسیموم نقطهش، ماکسیموم تنش نقطه A بالاتر نره.